سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون پتوی نوزاد رو آماده کردم که از کلافهای آلیزه پوفی استفاده میشه. آلیزه پوفی فاین که این آلیزه پوفی فاین ها ببینید دوستان دونه هاش کوچیکتر از آلیزه پوفی هستش. قبلا من یک پتوی نوزاد بافته بودم که اون دونه های بزرگتری داشت، آلیزه پوفی بودش، ولی اینایی که اینجا نوشته آلیزه پوفی فاین دونه های ریزتری داره و کارمون ظریفتر میشه. این برای بافت این پتوی نوزاد از 4 تا از این کلاف ها استفاده کردم که من 2 تا از این رنگ استفاده کردم و 2 تا هم از این رنگ استفاده کردم که سفید هستش و یه رده های سیاه هم داخلش هست که شما میتونید از هر رنگی که دوست داشته باشید استفاده بکنید. برای این پتوی نوزاد 4 تا از این کلاف ها کافی هستش دوستان. اگر آماده هستید بافت این پتوی نوزاد رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این پتوی نوزاد که از 2 رنگ هم تشکیل شده، ببینید من از این کلاف ها استفاده کردم. کلاف آلیزه پوفی فاین این رنگش هست و یکی دیگه هم آلیزه پوفی فاین هست که این رنگ سفید هستش. دوستان من از این کلاف ها استفاده کردم که الان براتون توضیح میدم که چطور باید این پتو رو ببافید. ببینید دوستان این پتو خیلی ساده هست بافتش، فقط اینجا رنگ هایی رو که تغییر دادم این رو براتون باید توضیح بدم. حالا یک دسته از دوستان هستن که تازه کار رو شروع کردن، من این بافت ساده رو هم براتون توضیح میدم. برای این پتوی نوزاد دوستان باید 66 تا دونه سر بندازید. 66 تا دونه احتیاج داریم که ببینید دونه ها آماده هستش. شما 66 تا دونه باید بشمارید. اگر دونه اولتون به این صورت بسته بود، ببینید این وسط یک نخ داره که با استفاده از قیچی این رو باید بچینید، یعنی یک مقداری اینجا باید آزاد باشه. خب بعد 66 تا دونه رو میشماریم. بعد که شمردیم الان فرض میکنیم من الان مثلا با یکم سر میندازم، ولی شما 66 تا باید سر بندازید. دونه ها هم باید زوج باشه، چون این قسمتی که رنگ بندی ها رو تغییر دادیم من دو تا استفاده کردم. دونه هاتون باید زوج باشه. اگر دوستانی که میخوان یکی یکی باشه 65 تا سر بندازن، دونه ها فرد باشه. الان ببینید 2 4 6 8 10 12. الان من 12 تا دونه رو مثلا براتون توضیح میدم که بافتش چجوری هسته. شما 66 تا دونه که سر انداختید، این آخرین دونه فرض میکنیم 66 می هستش برای بافت. ببینید به این صورت این نخی هستش که از کلاف میاد، این رو به این صورت بندازید این سمت و این 66 مین دونه بودش، درسته؟ بعد این رو به این صورت ببافید. ببین نخهایی که از کلاف میاد رو با دونه هایی که برای سر انداختنتون هست ببافید به این صورت. این رو از داخل نخی که از کلاف اومده رو از داخل این دونه ها در بیارید و به سمت بالا بکشید. فقط باید دقت کنید که دونه ای جا نیافته دوستان. این 66 تا دونه رو به این صورت همه رو باید ببافید. این میشه یک رج. یه دونه آخرم میبافم. خب ببینید الان من یک رج بافتم. توی برای بافت این کلاف های آلیزه پوفی فاین یا پوفی های ساده دیگه مثل میل بافتنی نیستش که بخوایم برگردیم، همش تو همین جهت هست دوستان. خب حالا رج بعدو که میخوایم شروع بکنیم، دوباره این دونه آخر بود که بافتیم دیگه، درسته؟ این دونه آخر بود که بافتیم. دوباره نخی که از کلاف میاد رو میندازیم این سمت و از دونه اول دوباره شروع میکنیم میبافیم تا انتها به همین صورت هستش. ببینید
به این شکل در میاد. شما باید به این صورت یک کلاف کامل رو که تموم کردید، ولی خب یک مقدارش رو باید اضافه بذارید که من الان بهتون توضیح میدم که چقدر باید نخ رو اضافه بذارید که رنگ دوم رو میخوایم اضافه کنیم و اون رو براتون میخوام توضیح بدم. خب ببینید الان دومین رنگ رو هم من بافتم به این صورت. اینم دونه آخر. دومین رنگ هم بافته شد. دوباره به همین صورت کلاف رو میندازید این سمت، دوباره شروع میکنید به بافتن. خب شما ببینید یک این نخ کلافتون رو بافتید. خب حالا اگر بخواید یک سری از این رنگ بندی رو انجام بدید، ببینید یک ردیف این رو بخواید انجام بدید به اندازه 66 تا دونه، یا به این صورت هم میتونید اندازه بگیرید. ببینید نختون رو به این صورت اندازه بگیرید، به اندازه حالا 66 تا دونه یکم بیشتر این رو انتهای نخ رو بذارید بمونه دوستان. الان اینقدر رو من میذارم میمونه و بعد نخ بعد رو باید اضافه بکنیم. اگر الان من اینجا ببینید 4 دفعه این مدل رو تکرار کردم، به اندازه 4 تا 66 تا نخم رو کنار گذاشتم. ببینید اینطوری حساب کردم، این یک دفعه، دو دفعه، سه دفعه و 4 دفعه نخم رو به اندازه این بافتی که داشتم کنار گذاشتم. یا میاید به اندازه 4 تا 66 تا، یعنی 4 رو ضرب در 66 میکنید، بعد به اندازه همون تعداد دونه ها رو کنار میذارید. بعد براتون الان میگم که باید چه کار بکنید. الان ببینید من اینجا یه سری این مدل رو انداختم و بعد این نخ خب بافته شده و بعد دوباره مدل رنگ بندی رو انجام دادم و الان دارم این قسمت رو میبافم دوستان. خب باید ببینید الان این قسمت بافته میشه به همون روشی که براتون توضیح دادم. به همین صورت من این رو میبافم. به این صورت بافته میشه و بعد به اندازه 4 تا 66 تا دونه ها رو من میشمارم کنار میذارم و بعد نخ سفیدم رو توضیح میدم که چجوری باید اضافه بکنید. دوستان ببینید الان خب شما 66 تا دونه رو به این صورت با این رنگ بافتید و الان میخوایم این قسمت ها رو ببافیم. من الان یه قسمتی خب این از پتوی نوزاد رو بافتم. شما فرض کنید که شما اولین کلافتون رو باز کردید، 66 تا دونه رو به شکل ساده که براتون توضیح دادم بافتید و الان میخوایم این قسمت رو براتون توضیح بدم. ببینید از انتهای کلافتون، از انتهای کلاف من 4 دفعه این مدل رو زدم دیگه، 4 تا 66 تا میشه 264 تا. از انتهای کلافتون 264 تا دونه رو بشمارید. ببینید من الان شمردم 264 تا رو و یک علامت زدم این قسمت یک علامت زدم و تا اونجایی که تونستم بافتم و الان اینقدر اضافه هستش دیگه. با این یکم نمیتونم یک رج کامل رو ببافم، این رو هم اضافه میذارم این قسمت بمونه. ببینید الان این قسمت رو اینقدر اضافه هستش نخ صورتی. خب بعد شروع میکنم اولین رج رو به این صورت بافتن. خب اگر شما خواستید یک ردیف از این رو داشته باشید همون 66 تا دونه و یکم بیشتر کافی هستش. به این صورت شروع میکنیم به بافتن. 2 تا دونه اول رو به همین شکل ساده ببینید میبافیم. من نخ رو بذارم اون سمت. خب 2 تا دونه اول رو به شکل ساده میبافیم. خب این یک، این دو.
به شکل دوتا دوتا هستش. و بعد نگاه کنید دوتا از دونه پایین رو آزاد بذارید. دوتا از دونه پایین رو آزاد بذارید. دوتا از دونه بالا رو به این صورت ببینید 1 2 دوتا پایین، دوتا هم دونه‌ای که از کلاف میاد بالا بذارید، آزاد بذارید، نبافید و بعد شروع کنید دوباره دوتا دونه رو ببافید. 1 2 جهتش رو درست کنم. این دوتا دونه رو ببافید. دوباره شروع کنید به همین صورت تا انتها. دوتا دونه از دونه های بالا با دوتا دونه از دونه های پایین رو نبافید و بعد دونه های بعد رو دوباره دوتا ببافید. 1 2 ببینید دوتا از دونه های بالا نبافته، دوتا از دونه های پایین نبافته، به این صورت در میاد. دوباره دوتا دونه بالا، دوتا دونه پایین نبافته و دوتا دونه میبافیم. حواستون باشه این دونه ها رو پیچ خورده نباشه. خب این دوتا دونه رو میبافیم. دوباره دوتا دونه پایین، دوتا دونه از بالا نبافته، دوتا دونه الان میبافیم. 1 و 2. این کلافی هستش که این نخیه که از کلافمون میاد دوستان. خب همین کار رو دوباره تکرار میکنیم. دوتا بالا نبافته، دوتا پایین. الان دوتا دوباره میبافیم. دوستان این رو همونطوری که براتون توضیح دادم بافتم. الان رسیدم به انتهای رج. ببینید انتهای رج به همین شکل هستش دیگه، باید ادامه پیدا بکنه. دوتا بالا نبافته، دوتا پایین نبافته و دوتا دونه میبافیم. 1 2 ببینید دوباره دوتا بالا نگه میدارم، دوتا پایین رو نگه میدارم نبافته و دوتا دونه آخر رو هم ببینید به این شکل میبافم. 1 2 الان این همون نخی بودش که من گفته بودم نگه دارید، 66 تا دونه‌ای که گفته بودم نگه دارید رو بافتیم. الان چون من میخوام بیشتر بزنم مدلم رو، دونه ها رو شمردم، این نخ رو کنار گذاشتم. الان دیگه خب این یه رج مدل رو بافتیم. الان باید رنگ سفیدمون رو، حالا یا هر رنگی که شما مد نظرتون هست، رنگ دیگر رو اضافه بکنید. حالا بیایم از این سمت، از اون سمت هم میشه دوستان، ولی من چون از این سمت شروع کردم این نخ رو میایم از این سمت بافتش رو شروع میکنیم. اگر دونه اولتون، اگر نختون به این شکل بود که با یه دونه شروع شده بود، این رو وسط قیچی بکنید، یک نخ داره اینجا، قیچی بکنید که یک مقدارش آزاد باشه و به این صورت اصلا یک مقدار آزاد این قسمت بذارید دوستان. خب بعد اینجا شروع میکنیم به بافتن. این دوتا دونه اول رو همینجا شروع میکنیم میبافیم. 1 2 خب پس دوتا دونه رو به این شکل بافتم. بعد حالا رسیدیم به این قسمت هایی که گفتم دوتا دونه بالا دوتا دونه پایین رو باید آزاد بذارید. به چه شکل هستش؟ باید دوتا دونه از دونه هایی که الان نوبت این دوتا دونه است دیگه ببافیم. این دوتا دونه رو دوستان بیارید بذارید این فضای خالی که اینجا هستش. حالا یکی یکی هم میتونید بذارید. دوتا دونه رو ببینید به ترتیب بذارید این فضای خالی که این وسط هستش و از همین اولین دونه‌ای که نبافتید شروع بکنید. ببینید این دونه صورتی رو، دونه سفید رو از داخل دونه صورتی بکشید بیرون به این صورت و بعد دوباره دونه سفید رو،
دونه صورتی بالا را که نبافته بودید از داخل دونه سفید بکشید بیرون. به این شکل این بافته میشه. دوباره این دونه سفیدی که این داخل گذاشتید دقیقا مثل همین سمتی که بافتیم. ببینید دونه سفید رو از داخل دونه صورتی بکشید بالا، بعد دوباره دونه صورتی بالا رو از داخل این به این شکل. الان این قسمت دوتا سفید هست، اینجا دوتا صورتی بافته شد. دوباره این دوتا دونه‌ای که بافته شده الان نوبت این دونه ها هستش، میبافیم به شکل ساده. خب این دوتا دونه رو بافتیم. دوباره رسیدیم به این قسمتی که فضای خالی داره، دقیقا مثل همین قسمتی که براتون توضیح دادم باید ببافید. حالا تک تکی هم میتونید دوستان، مثلا الان این یه دونه رو ببرید زیر، ببینید نوبت این دونه هست دیگه باید بافته بشه، ببرید زیر، بعد این رو ببافید، بعد دونه صورتی بالا رو از داخل این بکشید بیرون. دوباره الان نوبت این دونه است، این دونه رو ببرید داخل و بعد ببافید، از داخل دونه صورتی بکشید بیرون و بعد به این شکل. الان این قسمت باید دوتا سفید دوتا صورتی، دوتا سفید دوتا صورتی داشته باشیم. خب الان این کلاف رو ببینید، الان نوبت این دونه هستش، این دوتا دونه رو به شکل ساده میبافیم. خب الان دوباره رسیدیم به این قسمت، یک بار دیگه من توضیح میدم. خب الان نوبت این دونه‌ای هستش که از کلاف اومده دوستان، اینم اون فضای خالی مون. این دونه رو میبرید داخل به این صورت، میبرید داخل و میبافید. ببینید میکشمش بیرون و بعد دوباره این رو از داخل این میکشم بیرون، این رو هم بافتیم. خب الان نوبت این دونه هست، این دونه رو میبرم داخل. ببینید الان 3 تا دونه شده، دونه ای که نبافته بودیم، دونه سفیدی که از کلاف اومده داخل گذاشتیم و دونه بالایی. باید این 3 تا رو از داخل هم به این صورت رد بکنیم. به همین شکل هست تا انتها. خب الان دوباره نوبت این دونه هست، این دوتا به شکل ساده بافته میشن، 1 2. دوباره این دوتا دونه میره داخل. شما تکی هم میتونید، دوتایی رو هم یه دفعه میتونید اینطوری بذارید. ببینید الان 6 تا دونه داریم، دوتا بالا، این دوتا سفیدایی که وسطه و این دوتا. بعد به ترتیب اینا رو باید ببافیم به این صورت، نه به این صورت. دوباره این به این شکل، نه به این شکل. خب الان دوباره این دوتا به شکل ساده بافته میشه، 1 2. خب این رو تا انتها باید به همین صورت دوستان ببافید. دوستان من این رج رو تا انتها به همون صورتی که براتون توضیح دادم بافتم. شما اگر بخواید فقط همین یک رج مثلا این قسمت باشه بین دوتا رنگ، این قسمت باشه دیگه، از همین رنگ استفاده میکنید، بافتتون رو ادامه میدید به این صورت. ببینید به همین صورت دیگه بافتتون رو تکرار میکنید و میبافید تا برسید به انتهای کار. دوباره 66 تا دونه اضافه میذارید و رنگ بعد رو دوباره اضافه میکنید و میبافید. ببینید الان به این صورت همه دونه هاتون رو با این رنگ سفید به این صورت میبافید، به بافتتون به این شکل در میاد. ببینید
اگر یک دفعه یک بار بخواید این مدل رو داشته باشید به این صورت هستش دیگه، بافتتون رو ادامه میدید. ولی چون من اینجا 4 مرتبه این کار رو انجام دادم و نخ صورتی رو هم به اندازه همون کنار گذاشتم، الان این سفید رو نمی بافم دوستان. دوباره میام این نخ رو همینجا کنار میذارم، فعلا بهش کار ندارم و میام دوباره از رنگ صورتیم استفاده میکنم برای اینکه این قسمت جمع نشه. چون من یک رج الان این سفید رو بافتم دیگه، نمیتونم اینو بیارم بالا شروع کنم به بافتن، یکم این قسمت ها جمع وای میسته. به خاطر همین ببینید این رو به این صورت یک دونه میبافم. ببینید به این صورت، من به این صورت یک دفعه این رو میبافم که این یه ذره بالاتر بیاد و بعد بافتم رو ادامه میدم. نخم رو میندازم این سمت، نخم رو میندازم این سمت و بافتم رو ادامه میدم، دقیقا مثل همین رجی که براتون توضیح دادم. خب این دو تا دونه اول رو پس نخ رو اینطوری کردم، آوردم بالا و بافتم رو شروع میکنم. یک، دو تا دونه میبافم. خب این دو تا دونه رو بافتم. خب دوباره مثل همون رجی که براتون توضیح دادم، دو تا دونه بالا و دو تا دونه پایین. ببینید الان دو تا صورتی ها بالا، دو تا صورتی هم پایین هستش. خب اینو نبافته میذارم بمونه و بعد دوباره دو تا دونه سفید رو میبافم. یک، دو. خب این دوتا رو بافتم. الان دوباره رسیدم به این قسمتی که صورتی هستش. این دوتا صورتی پایین رو با دوتا صورتی نخی که از کلاف اومده نبافته میذارم و این دوتا سفید رو، این دوتا رو الان گذاشتم، این دوتا هم پایین و بعد این دوتا رو میبافم. یک، دو. دوباره این دوتا با این دوتا پایین میذارم، بعد این دوتا سفید رو میبافم. یک و دو. تا انتها به همین صورت بافته میشه دوستان. ببینید به همین صورت بافته میشه. دوباره رج بعد با رنگ سفید، ببینید از اینجا فرض میکنیم اینو تا انتها بافتیم، دوباره رج بعد با رنگ سفید میایم این دوتا رو میبافیم. بعد دوباره دو تا سفیدا رو داخل این فضای خالی میکنیم به این صورت و شروع میکنیم به بافتن. این رو از داخل این میکشیم بیرون و این رو از داخل این. دوباره دونه بعدی نخ صورتیمون رو بر میداریم، دونه سفید رو میکشیم بیرون و بعد دونه صورتی بالا رو از داخل دونه سفید میکشیم بیرون. به همین صورت، یعنی دقیقا همین رجی که ابتدا براتون توضیح دادم رو تکرار میکنیم. دوباره این دوتا دونه بافته میشه. دوباره این وسط رسیدیم، این دوتا دونه رو میندازم وسط و به ترتیب میبافمشون. میکشم بیرون، اینو میکشم بیرون. ببینید به این صورت در میاد. حالا شما هر تعداد رجی که دوست داشته باشید نخ کنار میذارید و میبافید. اگر یک بار خواستید به این صورت و بعد بافتتون رو با اون رنگ ادامه میدید تا انتها و اگر دو دفعه خواستید به همین صورت هستش. خب دوستان به همین ترتیب بافته میشه و بعد کور کردن دونه ها و اینکه حاشیه ها رو چجوری باید ببافید اون رو براتون توضیح میدم.
دوستان الان من این قسمت انتهایی رو هم بافتم. ببینید تعداد رچ هایی که تو این قسمت بافتم سفیدها برابر با تعداد رچ هایی هستش که توی این قسمت بافتم و الان میخوام اینا کور بکنم. خب ببینید برای کور کردن این قسمت ها که دونه داره ما میخوایم که تمام کل این بافت دو گوش این بالا و این قسمت های کناریش مثل همدیگه باشه. خب به خاطر همین باید یک مقدار نخ شما اضافه بذارید. ببینید الان قسمت بالا که دونه داره یک دونه برای این قسمت باید اندازه مثلا همون 66 تا دونه برای این قسمت کناری بذارید، یه 66 تا دونه هم برای این قسمت در نظر بگیرید و یه 66 تا دونه هم برای قسمت پایین کار باید در نظر بگیرید و بعد این مقدار نخ رو ببینید الان من اندازه گیری کردم، شمردم دونه ها رو برای این سه قسمتی که میخوام کور بکنم انقدر هستش. این رو شما هم بشمارید کنار بذارید و به این صورت کور بکنید. ببینید وقتی که من آخرین رج رو بافتم این نخ من این سمت هستش، شما از این سمت شروع بکنید به کور کردن. برای کور کردنم به این صورت هستش. ببینید این دونه جلو رو، دونه دومی اگه در نظر بگیریم رو باید از زیر دونه قبلش در بیارید به این صورت. ببینید تا انتها این قسمت رو به این صورت کور میکنیم. تا انتها من این رو کور میکنم و قسمت دیگر رو براتون توضیح میدم. کل قسمت رو من کور کردم. ببینید به این شکل در اومده. الان میخوام دور تا دور این پتو به این شکل باشه دوستان. ببینید به این شکل در بیاد. به خاطر همین این نخ رو کنار گذاشتیم که این اطراف رو، این گوشه ها رو هم به این صورت کناره ها رو درست بکنیم. ببینید الان این نخی هستش که کنار گذاشته بودیم. باید از این قسمت ها، ببینید از این قسمت ها دونه در بیاریم بیرون. قسمت های گوشه رو دوستان 2 تا دونه در بیارید برای اینکه جمع وای نسته. ببینید الان از این قسمت 1 دونه، 2 تا دونه من در میارم. بعد دوباره از قسمت بعد 1 دونه در میارم. دوباره از این قسمت 1 دونه دیگه در میارم. به این صورت باید از همه قسمت ها دونه بکشیم بیرون. بعد مثلا هر 7-8 تا که کشیدید بیرون تو بعضی از قسمت ها 2 تا دونه در بیارید که بافتمون تمیزتر در بیاد و جمع وای نسته دوستان. مثلا الان من به این قسمت رو هم 1 دونه در میارم، این قسمت رو هم 1 دونه در میارم. حالا مثلا توی این قسمت 2 تا دونه در میارم. 1 2. شما تا انتها باید به این شکل دونه ها رو در بیارید. خب این دونه آخری بودش که ما این قسمت بالا رو کور کرده بودیم. الان ببینید دونه ها رو به این صورت در آوردم. الان دوباره همون روش رو پیاده میکنیم و شروع میکنیم به کور کردن. به همین صورت دونه ها رو از داخل دونه بالایی میکشیم بیرون. ببینید به این صورت که کور بکنیم الان حاشیه این قسمت با قسمت بالا یکی شد.
به این صورت در میاد دوستان. من کل این کار رو انجام میدم و پتو رو بعد بهتون نشون میدم. دوستان من دور تا دور این پتو رو به همون صورتی که گفتم دونه گرفتم و به این صورت همه قسمت ها رو درست کردم. ببینید پشت کار هم به این شکل باید در بیاد. بعد الان رسیدم به اینجا، این آخرین دونه من هستش. خب بعد اینقدر هم اضافه اومده. من قسمت هایی که گفتم باید چند تا، مثلا این گوشه ها رو دوتایی دونه در بیارید و بعضی از قسمت هایی که جمع وای نسته یه مقدار از این نخ رو بیشتر بذارید که یه وقت نخ کم نیادش. خب الان این آخرین دونه باید به این صورت با استفاده از قلاب الان با قیچی ببینید این نخی که این وسط هست این رو ببرید به این صورت. بعد الان من این یکی رو باز میبرم میچینم به این صورت. بعد این رو دیگه قیچی میزنم دوستان، انتهای کار رو قیچی میزنم و بعد این رو با استفاده از قلاب به این شکل در میارم. ببینید و بعد میکشمش. الان این قسمت سفت شد و بعد این رو از پشت از این درز ها ببینید این رو مخفی کنید تا جایی که امکان داره. این رو از لای اینا بکشید بیرون و به این شکل مخفیش کنید. به همین صورت مخفی بکنید و انتهای کار رو بچینید. خب بعد این قسمت ها هم به همین صورت دوستان باید عمل بکنید. این وسط این رو باز بکنید یه دونه دیگه هم باز میکنم و بعد این رو میچینم و بعد این رو هم دقیقا مثل همون قسمت که بهتون نشون دادم با قلاب از این قسمت ها رد میکنم و مخفیش میکنم. دیگه چیز دیگه ای نمیمونه دوستان. بافتمون به انتها رسید. فقط این که این قسمت ها، این قسمت پایین کار دوستان نیازی نیستش که مثلا از بعضی قسمت ها 2 تا دونه در بیارید. همون یک دونه که در بیارید این جمع وای نمیسته دوستان. ببینید قسمت پایین پتو هستش، فقط از این قسمت بغل هستش که تو بعضی از قسمت ها باید 2 تا دونه در بیارید و قسمت گوشه هم 2 تا دونه در بیارید که بافتتون خوب وایسه. بافت این پتو به پایان رسید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. شما میتونید این رو هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید ببافید دوستان. براتون سال خوبی رو آرزو میکنم و خدا نگهدار.